سلام، به بانک فیلم خوش اومدید. اینجا جاییه که نبض سینمای روز دنیا رو تو دست داریم. فرقی نمیکنه دنبال جدیدترین اکرانهای هالیوود باشید یا جواهرات پنهان سینمای اروپا و آسیا. از بلاکباسترهای پرفروش گرفته تا فیلمهای مستقل، خاص و بحث برانگیز، ما همه رو زیر ذره بین میبریم. با ما همراه باشید تا هر روز یک اثر متفاوت از دنیای سینما رو کشف کنیم. ممنون که با لایک، کامنت و سابسکرایب کردن کانال از ما حمایت میکنید. That he did not mention. He's put me in somewhat امروز اومدیم سراغ یکی از فیلم‌های مورد انتظار سال 2025، یعنی Fountain of Youth یا چشمه جوانی. این فیلم جدیدترین اثر کارگردان مشهور گای ریچی هست که با فیلم‌هایی مثل شرلوک هومز، The Gentleman و The Covenant جزو کارگردان‌های مطرح دنیاست. ریچی این بار از دنیای گنگسترها و خلافکارهای بریتانیایی فاصله گرفته و سراغ یه ماجراجویی اکشن و مهیج رفته. یه ماجراجویی جهانی که یادآور فیلم‌های کلاسیکی مثل ایندیانا جونز و گنجینه ملی هست. فیلمی که با بازی ستاره‌هایی مثل جان کرازینسکی و ناتالی پورتمن یه عالمه صحنه اکشن و یه داستان پرهیجان همه چیز رو برای یه اثر بلاکباستر داره. فیلمنامه رو هم جیمز وندربیلت نوشته که قبلا فیلم‌های موفقی مثل زودیاک رو تو کارنامه داره. با این ترکیب انتظار یه شاهکار رو باید داشته باشیم. اما آیا واقعاً تونسته به اون سطحی که ازش انتظار داشتیم برسه؟ تو این ویدیو قراره با هم به این سوال جواب بدیم و ببینیم Fountain of Youth ارزش دیدن داره یا نه. For thousands of years, we have ensured that it remained hidden. You're a child flying a kite in a lightning storm. Stop it now. خب بریم سراغ داستان فیلم که اسپویل هم اجتناب ناپذیره. فیلم با یک تعقیب و گریز نفسگیر توی خیابونای شلوغ و پرهرج و مرج بانکوک شروع میشه. لوک با موتور سنگینش از دست یه باند تبهکار محلی که دنبالش هستن فرار میکنه. اونها میخوان تابلوی با ارزشی رو که لوک از یه حراجی دزدیده ازش پس بگیرن. لوک از لابلای ماشین‌ها و آبرا رد میشه، اما گنگسترها محاصره‌اش میکنن. یه لحظه انگار گیر افتاده ولی ناگهان پاشو رو گاز میذاره و وارد کوچه پس کوچه‌های بازار میشه. اونقدر سریع و ماهرانه حرکت میکنه که گنگسترها نمیتونن دنبالش بیان و لوک موفق میشه از دستشون فرار کنه و سوار قطار بشه. همون شب توی قطار زن مرموزی به اسم اسمه که یه مجموعه دار هنری بیرحمه سراغ لوک میاد. اون و افرادش لوک رو تحت فشار میذارن تا تابلو رو بهشون بده. ولی لوک تابلو رو از چنگشون در میاره و بعد از یه درگیری خودش رو از پنجره قطار به بیرون پرت میکنه. چند هفته بعد لوک به دیدار خواهرش شارلوت میره. شارلوت یه باستانشناسی که درگیر طلاق و نبرد حضانت پسرشه. لوک ازش میخواد که توی دزدیدن تابلوی سر مسیح از موزه بهش کمک کنه. هرچند شارلوت مخالفه اما لوک کار خودشو میکنه. توی یه تعقیب و گریز دیگه‌ای که با پلیس دارن سوار یه کامیون میشن. داخل کامیون شارلوت با تیم قدیمی پدرشون آشنا میشه و میفهمه که اونها در حال انجام یه مأموریت ناتموم از پدرشون هستن. پیدا کردن چشمه جوانی. شارلوت اولین مأموریت رو باور نمیکنه ولی لوک و تیمش مدارکی رو بهش نشون میدن که سالها جمع کردن. اونا میگن که هر کدوم از تابلوهای دزدیده شده حاوی یه سری نماد و عدد هستن که باید رمزگشایی بشن. رمزگشایی این نمادها فقط با تخصص شارلوت ممکنه. همون موقع اوئن سرمایه گذار پولدار تیم وارد ماجرا میشه و به شارلوت پیشنهاد میده که اگه باهاشون همکاری کنه تمام هزینه های وکیلش برای پرونده حضانت رو تقبل میکنه. با اصرارهای لوک شارلوت هم به تیم میپیونده. اونا سوار کشتی اوئن میشن و میرن به محل یک کشتی غرق شده. با کمک بالون‌های مخصوص کشتی رو از زیر آب بالا میارن و واردش میشن. اونجا یه گاف صندوق پیدا میکنن و توش چند تا تابلوی دیگه کشف میکنن که نمادهای بیشتری دارن. اما درست وقتی که میخوان از اونجا برن اسمه و افرادش پیداشون میشه.
یه درگیری بینشون شکل میگیره و کشتی شروع به غرق شدن میکنه و لوک و شارلوت به زور خودشون نجات میدن و فرار میکنن. تیم به مخفیگاهشون برمیگرده و دارن روی تابلوها کار میکنن که ناگهان پلیس به رهبری بازرس جمال و همون گنگسترهای تایلندی بهشون حمله میکنن. یه مثلث جنگی شکل میگیره. لوک که تو این موقعیت گیر افتاده به گنگسترها میگه که یه تابلوی با ارزش‌تر براشون پیدا میکنه تا ازش دست بردارن. وسط این درگیری و شلیک ها لوک و تیمش فرار میکنن و پلیس و گنگسترها رو به جون هم میندازن. لوک کابوسی ترسناک میبینه. کابوسی که بهش نشون میده اگه از چشمه جاودانگی بنوشه بهای اون چیزی نیست جز قربانی شدن زندگی خواهر و برادرزادش. بعد بیدار میشه و میفهمه که شارلوت بالاخره تو پرونده حضانت برنده شده. اونا به اتریش میرن و از یک کتاب مقدس قدیمی سرنخهای جدیدی به دست میارن. بازم سر و کله اسم پیدا میشه و بعد از یه فرار دیگه تیم به هتلشون میرن. توی هتل تیم سعی میکنه متن کتاب رو رمزگشایی کنه. شارلوت هم عصبانی میشه و میخواد با پسرش توماس بره. توماس آروم بهش میگه که اونا اشتباه کردن. اون نمادها اعداد و حروف نیستن بلکه نوت‌های موسیقی هستن. توماس با لپتاپش نوت‌ها رو اجرا میکنه و یه آهنگ پخش میشه. اون آهنگ مربوط به عجایب هفتگانه جهان بوده. اونا میفهمن که باید به اهرام جیزه برن. تیم با هواپیمای خصوصی به مصر میره و با کمک یه استاد وارد یه اتاق مخفی میشن. توماس با کوبیدن نوت‌های موسیقی روی یه طبل معما رو حل میکنه. با زدن ریتم روی طبل تخته سنگ رو بلند میکنه و کف زمین مثل آسانسور به اعماق فرو میره. بالاخره تیم به چشمه جوانی میرسه. اوبن سرمایه‌دار حریص از لوک میخواد که اول اون وارد چشمه بشه تا مطمئن بشه که آبش امنه. وقتی لوک مخالفت میکنه اوبن بهش شلیک میکنه. قطره‌های خون لوک روی آب میفته و آب چشمه فعال میشه و لوک رو به سمت خودش میکشه. زخم لوک به سرعت ترمیم میشه و اون یه حس قدرت رو تجربه میکنه. اما همزمان همون کابوس دوباره جلوی چشمش ظاهر میشه. اون میفهمه که اگه از آب بنوشه زندگی خواهر و برادرزادش رو از بین میبره. لوک تصمیم میگیره که آب رو ننوشه. اوون که طمعش اون رو کور کرده وارد چشمه میشه و با حرص مینوشه. اما چشمه به جای جاودانگی زندگی او را میگیره. اولش ممکنه تصور بشه این چشمه به هر کس که از آبش بنوشه جوونی و زندگی ابدی میده. اما در واقع چشمه یک مکانیزم جادویی داره که با خودخواهی و عشق مرتبطه. اینطوری که اگه کسی که از آب چشمه مینوشه یک نفر دیگر رو دوست داشته باشه، چشمه انرژی و جوونی رو از اون شخص عزیز میگیره و به کسی که آب رو نوشیده منتقل میکنه. به نوعی چشمه عشق رو به بهای جاودانگی تبدیل میکنه. اما اگر کسی که آب رو مینوشه خودخواه و عاشق خودش باشه، چشمه نمیتونه از شخص دیگه ای انرژی بگیره. پس انرژی رو از خود شخص میگیره. در پایان لوک با تصمیمی بزرگ قدرت و جاودانگی رو رها میکنه تا از خانواده‌اش محافظت کنه. به این ترتیب چشمه جوونی به دنیای افسانه ها برمیگرده و خانواده لوک و شارلوت در کنار هم میمونن. تولید فیلم چشمه جوانی خودش یک ماجرا بوده. در ابتدا قرار نبود گای ریچی کارگردان باشه و بودجه فیلم حدود 180 میلیون دلار بوده. رقمی بسیار بالا برای یک فیلم که مستقیم روی پلتفرم استریم منتشر شده. تیم بازیگری روی کاغذ بسیار قوی به نظر میرسه، اما سوال اصلی اینه که آیا این ستاره ها کنار هم جواب دادن؟ لوکیشن های فیلم بسیار متنوع و جذاب هستند، از بانکوک و وین گرفته تا مصر و انگلیس. با این حال بسیاری از صحنه‌هایی که در لندن فیلم برداری شده در واقع در لیورپول بودند، مثل سرقت از گالری ملی. این تصمیم به خاطر سختی و هزینه‌های بالای فیلمبرداری در مناطق شلوغ لندن گرفته شده. همچنین بازسازی کشتی لوسیتانیا یک پروژه بزرگ در استودیو بوده و حتی برای اولین بار در 50 سال گذشته
اجازه فیلمبرداری در نزدیکی اهرام جیزه در مصر به تیم تولید داده شده. سبک کارگردانی گای ریچی که به بداهه پردازی، ریتم تند و دیالوگ‌های خاص معروفه، در اینجا هم دیده میشه. اما متاسفانه واکنش منتقدان بسیار سرد بوده. امتیاز فیلم در راتن تومیتوز فقط 35% هست و اکثر نظرات منفی و متوسط بودن. خلاصه نقدها اینه که فیلم با وجود تولید پرزرق و برق و صحنه‌های اکشن داستانی تکراری و بیروح داره. منتقدان معتقدن فیلم نتونسته خلاقیت فیلم‌های ماجراجویی کلاسیک رو احیا کنه. انتقاد اصلی به عدم وجود شیمی بین بازیگران اصلی به ویژه کرازینسکی و پورتمن بوده. چشمه جوانی فیلمی با پتانسیل بالا بود که به خاطر کارگردانی قوی، بازیگران بزرگ و بودجه هنگفتش میتونست به یکی از بهترینای ژانر خودش تبدیل بشه. اما متاسفانه ضعف فیلمنامه، دیالوگ‌های نچندان عمیق و عدم هماهنگی لازم بین بازیگرها باعث شد که این فیلم نتونه به اون جایگاه دست پیدا کنه. این بازخوردهای منفی شاید دلیل این که فیلم مستقیم روی پلتفرم استریم منتشر شد و اکران سینمایی گسترده‌ای نداشت رو هم توضیح بده. چشمه جوانی یه فیلم ماجراجویی پرخرج و جاه طلبانه بود که در نهایت به نظر میرسه به پتانسیل بالاش نرسید. این فیلم با وجود تمام منابع و استعدادهایی که در اختیار داشت، یه فیلم متوسط و احتمالاً فراموش شدنی شد. با این حال اگه طرفدار سبک گای ریچی هستی و دنبال یه فیلم سرگرم کننده میگردی که وقتت رو پر کنه، ارزش دیدن رو داره. در بانک فیلم ما همیشه در حال کاوشیم تا بهترین و جدیدترین فیلم ها و سریال ها رو بهتون معرفی کنیم. از آثار تحسین شده ی جشنواره‌ای گرفته تا داستان های نفسگیر که بر اساس اتفاقات واقعی ساخته شدن. اگه دوست دارید همیشه از تازه های سینما با خبر باشید و هیچ فیلم خوبی رو از دست ندید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید. اگه فیلم خاصی مد نظرتونه یا ژانر خاصی رو بیشتر میپسندید، توی کامنت ها به همون بگید تا در آینده سراغشون بریم. برای ارتباط بیشتر و ارائه پیشنهاداتتون میتونید به کانال تلگرام یا ایمیلی که در بخش توضیحات هست پیام بدید. با بانک فیلم همیشه آماده دیدن بهترین های سینما باشید.